قیوم معناش الدائم الذي لا یزول، دائمی که همه وقت هست، هیچ وقت زائل نمی شود، از بین نمی رود. یعنی خداوند خلق کرد عالم را و پیدا کرد هر چیزی که داخل عالم است بدون اینکه احتیاج به سوی عالم داشته باشد. هو الاول، خداوند اول است، این ازلی است، این موجوده که او ابتدا ندارد. اول به این معنی که موجوده که خداوند موجود است که اون ابتدا ندارد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد الأمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا لله تعالى. طيب، این درس سوم از عقیده، از متن عقیده الطحاوی، درس سوم رسیدیم تا قول المؤلف رحمه الله: حی لا يموت قیوم لا ينام. امام طحاوی رحمه الله در صدد بیان کردن صفات الله تعالی است که حضرت میفرماید، میگوید حی لا یموت، خداوند زنده است. خب لا یموت یعنی آخر ندارد، یعنی موت نمیکند، یعنی نمیمیرد. قیوم، قائم به ذات ابدی و ازلی خودش است. لا ینام، لا ینام یعنی که نمیخوابد. لا در سوره، در آیت الکرسی، لا تأخذه سینة ولا نوم. حتی مثلا سینه تو همون خوابی که انسان پیش از خواب میاد کو، حتی همون سینه در حق خداوند جایز نیست. و بعضی لغت ها اگر تعبیر صحیح باشد غناوش میگن، میگن غناوش برد، یعنی کمتر همون بین خواب و بیداری است، اما رو میگن سینه تو. حتی همین در حق خداوند جایز نیست، ولی خواب کو جای خودش اصلا جایز نیست. حی بودن، چه که امام طحاوی فهموند، حیون، حی یعنی زنده است پروردگار در حق خداوند. خب تفسیر کرده میشد به این معنی که خداوند متصف است به صفت حیاتی که او ازلی و ابدی است. مفهوم؟ متصف بر صفت حیاتی که اون حیات ازلی و ابدی است. قیوم معناش الدائم الذي لا یزول، دائمی که همه وقت هست، هیچ وقت زائل نمی شود، از بین نمی رود. مفهوم؟ طيب، بعضی علماها با معنای قیوم تعویل کردن، گفتن یعنی قائم به تدبیر یعنی خلقش هست، چون که تدبیر تمام اشیا، تمام چیزها، یعنی تمام مخلوقات فقط از جانب خداوند هست. یعنی بعضی این گونه تفسیر کردن، اما تفسیری که اول گفتیم قیوم به معنای یعنی الدائم الذی لا یزول، این دائم، همه، یعنی همیشه خداوند وجود دارد که خب تمام، یعنی زائل شونده نیست. طيب، بعدا امام طحاوی رحمه الله میفرماید خالق بلا حاجه، یعنی خداوند خالق است، خلق کننده است، یعنی از خب نابودی به بودی، یعنی که از بگیم چیزی که اصلا وجود ندارد، از ناهستی به هستی خلق کردن، این صفت خالقیت پروردگار است. این خالقیت بودن، این صفت خالقیت در حق خداوند بلا حاجت است، این حاجت به چیزی ندارد. یعنی خداوند خلق کرد عالم را و پیدا کرد هر چیزی که داخل عالم است بدون اینکه احتیاج به سوی عالم داشته باشد. یا که خداوند عالم رو خلق نکرد برای جلب منفعت برای خودش، یا که دور کردن دفع مضرت از نفس خودش پروردگار، یعنی برای یگان فایده خودش یا یگان ضرر از خود دور کردن پروردگار عالم خلق کردگی نیست و هر چیزی که داخل عالم است، بلکه عالم رو خداوند خلق کرد اظهارا لقدرته، به خاطر اظهار کردن، بیان کردن، آشکار کردن و نشان دادن قدرت ازلی خودش است. این از معنی خالق بلا حاجه، یعنی حاجت به دنیا ندارد، حاجت به این عالم ندارد. هر چیزی که داخل خارج عالم است خداوند حاجت به اون ندارد. رازق بلا مؤنه، خداوند رازق است، رزق دهنده است، بلا مؤنه، بدون یگان مشقت، یگان کلفت، یگان
سختی بگیم یگم مشقت در حق خداوند برای رزق دادن نیست. یعنی هیچ مشقتی نیست که خداوند مشقت بکشد ولی اعوذ بالله یا کلفتی باشد که توی که رزق بنده را بدهد. نه، یعنی خداوند الله تعالی با بنده هایش رزق را میرساند بدون اینکه خداوند را یگم کلفت و مشقت باشد و این کمال قدرت پروردگار است. خب یعنی خداوند هیچ چیز را یعنی مباشرتا بگیم نمیکند، مستقیما انجام نمیدهد، بلکه همه این تعلق به اراده ازلی پروردگار دارد. خب تعلق به اراده ازلی پروردگار یعنی که هر چیزی رو که خداوند رزق میدهد این در ازل نوشته شده است که فلان روز چه مقدار رزق برای او داده می شود. همه این اراده ازلی پروردگار است. برای همون هر چیزی رو که در ازل خواسته باشد می شود، اگر نخواسته باشد نمی شود. اگر خواسته باشد فلانی رزق داده شود یا فلان حیوان رزق داده شود، رزق او هست، او کم زیاد نمی شود و خداوند بدون معونت بدون مشقت و کلفت رزق او را میدهد. امام طحاوی دوام میدهد میگه ممیت بلا مخافه. خداوند ممیت است، با این معنا صفت اماتت دارد، یعنی که یعنی حیات انسان را یا که حیات حیوان یعنی هر چیزی که جان دارد حیات او به آخر میرسد که میمیرد، میمیراندن است. یعنی صفت میمیراندن، یعنی خداوند او را خب مرگ نصیبش میکند. یعنی در حق همون بنده مرگ نصیب میکند پروردگار، یعنی که بنده میمورد از دنیا مثلا بدون مخافت، یعنی هیچ خوف با یعنی در حق خداوند برای اماتت بندش وجود ندارد. برای همین هر کسی که اگر بخواهد پروردگار آب میمیراند با مقتضای حکمت خودش پروردگارم و این اظهار کمال قدرت پروردگار است. چون که خداوند در سوره شمس میگن و شمس و ضحاها ولا یخاف عقباها. خداوند هیچ خوف ندارد بر عاقبت، یعنی عقباها یعنی کاری که میکند پشت کار چی میشود، هیچ در حق خداوند این چیز وجود ندارد. یعنی ممیتون میمیراند بنده‌اش را بدون مخافت، بدون یکم ترس و یکم مشقت. باعث بلا مشقه. امام طحاوی میفرماید باعث یعنی خداوند مبعوث کننده است، یعنی زنده میگرداند مرده ها را از قبر بدون مشقت. یعنی خداوند این در روز قیامت مبعوث میگرداند، زنده میگرداند مرده را از قبرش بدون مشقت، بدون مشقتی که بر خداوند ملحق شود، بلکه همون اراده با اراده ازلیش این مرده ها را خداوند زنده میگرداند. فهم یعنی همون گونه که خداوند خلق کرد بنده ها را، همون گونه خداوند نورا یعنی چی گونه خلق کرد بدون مشقت و بدون کلفت، همین گونه بدون مشقت بدون خداوند اونها مبعوث میگرداند، یعنی که روز قیامت از قبرهاشون دوباره زنده میشن برای حساب و حساب. خب امام طحاوی میفرماید ما زال بصفاته قدیما قبل خلقه لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفته وكما كان بصفات ازليا كذلك لا يزال عليها ابديا. حضرت میفرماید که این خداوند همیشه با صفاتهاش قدیم است پیش از خلق کردن مخلوقات، یعنی همون گونه که ذات الهی قدیم است صفاتش هم قدیم هستند. و هیچ یگان صفت برای خداوند زیاد نمی شود. لم یزدد بکونهم شیئا یعنی هیچ صفتی برای خداوند زیاد نمی شود پیش از خلق کردن مخلوقات، یعنی که صفت های خداوند این گونه نیست که اگر خداوند مثلا صفت رازق یعنی یک کس رزق داد بعد بر او صفت رازقیت پیدا شد، مثلا انسان خلق کرد، حیوان خلق کرد، او را خداوند رزق داد بعد صفت رازقی پیدا شد. نه، این خیلی نیست. مفهوم؟ یا که صفت اماتت میرانیدن، یعنی یک کس را خداوند میرانید یعنی مرد در دنیا، معنا ندارد که
او مرد، اولین کسی که به دنیا مرد، بعد برای خداوند صفت ولی بالله این صفت می اماتت پیدا شد. نه، صفت های خداوند موضوعش ازلی و ابدی هستند. یعنی پیش از خلق کردن مخلوقات صفاتش موجود بودند. برای همین میگه لم یزد بکونهم شیئا لم یکن قبله من صفته. و کما کان بصفات ازلیه، هم گونه که خداوند با صفاتش ازلی بود، کذالک همچنین لا یزال علیها ابدیا، همیشه خداوند بر همون صفاتش ابدی میموند. خب یعنی واجب است برای خداوند القدم، یعنی در حق خداوند واجب است که ما همین گونه عقیده داشته باشیم که خداوند قدیم است، هم از لحاظ شرع و هم از لحاظ عقل بگیریم. برای چی؟ اگر اون خداوند قدیم نمی بود، یعنی اگر ازلی نمی بود، معلوم است که حادث می شد. اگر خداوند حادث باشد، اگر حادث می بود، هر آینه محتاج به سوی یک محدثی می شد و این نفی میکند الوهیت را. یعنی در حق خداوند جایز نیست. برای همین پروردگار شرعاً و عقلاً مفهوم است که این قدیم است، این ازلی است. و خداوند در حق خداوند یعنی حدوث، پیدا بودن ذات پروردگار، یا که یگان چیز در ذات خدا یا در صفات خدا پیدا شدن، حدوث یعنی حدوث چیزی که نو پیدا می شود، این مستحیل است. مستحیل یعنی ناممکن است شرعاً. خداوند میگه هو الاول در سوره حدید، هو الاول، خداوند اول است، این ازلی است، این موجوده که او ابتدا ندارد. اول به این معنی که موجوده که خداوند موجود است که اون ابتدا ندارد. همین اولی که در این آیه آمده است در سوره حدید آیه 3، هو الاول معناش اول یعنی موجوده که وجود او ابتدا ندارد. مفهوم؟ اما اون اولیتی که نسبت به غیر خدا می شود، خب اول انشالله میاد بیان میشه از ذکرش، اون اولیت نسبت هایی که دیگر مخلوقات است، اینا حدوث های هستند که این چیزایی که بعد پیدا شدگی هستند، اینا در حق خداوند مستحیل است. برای همین در حق خداوند اولیت مطلقه است. مفهوم؟ نسبی نیست. انشالله بعد بیان میکنیم این اولیت نسبی چگونه است. من یک مثال برای شما میارم. مثلا میگیم که اولین مخلوق این آب است. وجعلنا قوله تعالی وجعلنا من الماء كل شيء حي. خداوند میگه که از آب همه چی را زنده گردانیدیم. یعنی اولین مخلوق خداوند این آب است. خب اما بعضی حدیث اومده است که گویا که حضرت پیغمبر خدا حضرت جبرئیل گفته باشد که اولین مخلوق این عقل است یا که قلم است. میگیم این حدیث ها صحیح هستند، اما اولیت قلم یا که اولیت عقل اینا اولیت نسبی هستند. مفهوم؟ اولیت نسبی به آب هستند. یعنی که آب اول خلق شد، نسبت به دیگر مخلوق قلم است و نسبت به دیگر مخلوق عقل است، نسبت به دیگر مخلوق همین می رود. یا میگن اولیت نسبی. اما اولیت خداوند این اولیت مطلقه است. مفهوم؟ یعنی ازلی که اون دیگر اول و آخر ندارد. این از معنای اولیت مطلقه. و همون گونه که ذات خداوند قدیم است، ازلی است، صفات‌هاش هم ازلی هستند و قدیم هستند. برای چی؟ به خاطری که اگر صفات‌های خداوند اگر صفاتش اگر ازلی نباشد، اگر یک اون صفاتش اگر حادث باشد، خب در ذات خداوند گو که حدوث پیدا می شود. مفهوم؟ پس چون که یعنی حدوث صفت موجب حدوث ذات می شود. فهمیدید؟ حدوث صفت موجب حدوث ذات می شود. به این معنی که اگر یک صفت خدا اگر حادث می بود، از این معلوم می شود که فهمیده می شود که او ذات همین صفتی که تعلق به همین ذات دارد، این ذات هم حادث باید باشد. و این در حق خداوند این مستحیله. مفهوم؟ چون که تغییر یافتن احوال بر ذات یک شیء بر یک چیز او کلانترین دلیل حدوث است. یعنی تغییر یافتن یک احوال بر یک ذات بر یک شیء بر یک چیزی موجود او کلانترین دلیل حدوث است. مثلا انسان تغییرات دارد در ذاتش. مفهوم؟ برای چی؟ چون که وقتی که انسان تغییرات در ذاتش دارد، این دلیل کلانترین یعنی حدوثی در ذات انسان همین است که انسان حادث است، یعنی او را خداوند خلق کرده. برای همین در حق خداوند مستحیل است این گونه بگیم که صفت خداوند چی است؟ حادث است. هیچ از صفت خداوند حادث نیست، یعنی نو پیدا نیست.
همش ازلی هستند. پس صفات های خداوند ازلی هستند با ازلیت ذات پروردگار. مفهوم؟ از این فهمیده می شود که یعنی هیچ صفت در حق خداوند یعنی پیدا شدگی نیست بعداً. یعنی هیچ صفتی نیست که بعد آمده باشد. همه صفات خداوند ازلی هستند. برای همین علم خدا و اراده خدا، مثلا قدرت و حیات و سمع بصر، دیگر صفات خداوند خب تجدد پیدا نمیکنن، که نو پیدا نیستن، همش ازلی هستند. مفهوم؟ طيب امام طحاوی دوام میدهد، میگوید ليس بعد خلق الخلق استفاده اسم الخالق ولا باحداثه البريه استفاده اسم الباري. ایوه ماشاءالله، کلام زیبا. یعنی که نیست بعد از خلق کردن مخلوقات استفاده بودن اسم خالق در حق خداوند. یعنی که این گونه نیست که خداوند خلق کرد مخلوق رو، بعد این صفت خالقه رو که نام خالقه در حق خداوند گذاشته شد. این گونه نیست. و همچنین خداوند ولا باحداثه البریه، بریه گفته خلق میگن، اینه. و همچنین به سبب احداث یعنی پیدا کردن خداوند مخلوق رو، خلق رو، که او را در حق خداوند نام الباری بگذاریم، یعنی استفاده بودن اسم باری در حق خداوند جایز نیست. یعنی اینکه در حق خداوند هیچ صفتی به سبب حدوث مخلوق یک نامی در برای خداوند پیدا شدگی نیست. مفهوم؟ پس خداوند خالق است پیش از حدوث خلق و باری است پیش از حدوث بریه یعنی مخلوق. همون گونه خداوند قادر است پیش از وجودی همون عالم. مفهوم؟ یعنی که این معنی رو ندارد که خداوند خلق کرد عالم و هر چی که داخل عالم است، خلق کرد مخلوق رو، هر چی که داخل یعنی مخلوق است، بعد برای خداوند نامی خالقیت پیدا شد یا که نامی باری پیدا شد. نه، این گونه نیست. یعنی این خیلی نیست. یعنی پیش از این که خداوند خلق کند مخلوقات را، پیش از این خداوند خلق کند یعنی انسانیت را، در حق خداوند این نام خالق الباری این چیزا بود. همون گونه که خداوند پیش از خلق کردن عالم صفت قادریت داشت که خداوند قادر بود، همون صفت در حق خداوند، همون نام قادریت در حق خداوند چقدر ازلی بود حاضر هم خیلی است. یعنی که صفت خالق و باری و قادر و دیگر صفات خداوند اینو پیش از خلق کردن مخلوقات در حق خداوند در جایز نامشون بود که خداوند خالق گفته میشد، باری گفته میشد و قادر و دیگر گفته میشد. یعنی صفات های الهی خداوند. مقصد به سبب پیدایش این عالم، هر چیزی که داخل عالم است، برای خداوند نامگذاری صفت خدا پیدا شدگی نیست، چون که نامگذاری صفت خداوند همون گونه که در ازل بود حاضر هم هست بدون تغییر یگام حدوث عالم. مفهوم؟ بعداً امام طحاوی می‌فرماید له معنى الربوبیه ولا مربوبه و معنى الخالق ولا مخلوقه. ماشاءالله. یعنی خداوند معنای ربوبیت رو داشت. نه، خداوند معنای ربوبیت یعنی رب بود، رب یعنی پروردگار، و هیچ مربوب به حال وجود نداشت، یعنی یگان مخلوقی وجود نداشت. و معنای خالقیت رو خداوند در حق خداوند وجود داشت و هیچ مخلوقی حال وجود نداشت. یعنی خداوند متصف به صفت خالقیت و ربوبیت پیش از وجود مخلوقین و مربوبین داشت. خداوند این صفت رو داشت، صفت خالقیت، صفت ربوبیت پیش از وجود مخلوقین و مربوبین در حق خداوند موجود بود. یعنی ما عالم هستیم، یعنی ما داخل عالم هستیم و ما مخلوق پروردگار هستیم. برای همین پیش از وجود ما خداوند متعال متصف به صفت ربوبیت و صفت بگیم خالقیت بود. برای همین صفت ربوبیت، صفت خالقیت در حق خداوند این حادث نیست، یعنی ناپیدا نیست. یعنی به سبب وجود مخلوقین یا به سبب وجود بگیم مربوبین، یعنی بنده ها، این صفات ها برای خداوند باید پیدا شدگی نیست. یعنی در ازل پروردگار این صفات ها را داشت پیش از اینکه
خلق کند عالم و هر چیزی که داخل عالم است. خب یک مثال میزند امام طحاوی خودش میگه که دوام سخنش و کما انه محیی الموت بعدما احیا استحق هذا الاسم قبل احیائهم. ماشاءالله. یعنی همان گونه ای که امام طحاوی میگه کما همان گونه ای که خداوند محیی الموت بود، یعنی زنده گرداندن مرده ها را داشت، این صفت را بعد از اینکه زنده گرداند مرده ها را که مستحق همین نام باشد، پیش از زنده گرداندن اینا خداوند این نام را داشت. و کما انه محیی الموت یعنی زنده گرداندن مرده ها، بعد از اینکه زنده گرداندن ها را استحق هذا الاسم که مستحق همین نام شده باشد قبل احیائهم پیش از زنده گرداندنشان، این صفت را خداوند داشت. یعنی که خداوند تبارک و تعالی یعنی متصف به صفت احیا زنده گردانیدن، این صفت را داشت پیش از حدوث خلق، پیش از اینکه بر اونا حیات را خداوند نصیب کرد، یعنی بر مخلوقات. مفهوم؟ همچنین جایزه بگیم که خداوند صفت مومید اماتت را داشت، یعنی که میمیرانید بنده هایش را پیش از اینکه یعنی بنده ها بمیرند. این صفت در حق خداوند در ازل بود، پیش از حدوث موت صفت اماتت را پروردگار داشت. مفهوم؟ خلاص اگه امام طحاوی اینجا شرح میتید معنای سخن بالاشو که گفت له معنی الربوبیت ولا مربوب و معنی الخالق ولا مخلوق، بعد میگه و کما انه چگونه که خداوند محیی الموت زنده گردانیدن، یعنی زنده میگرداند مرده ها را، بعد ما احیا بعد از اینکه زنده گرداندن ها را میگه استحق هذا الاسم، خداوند مستحق همین نام یعنی محیی الموت هست قبل احیائهم پیش از زنده گرداندن این مرده ها. و باز دوام میتد امام طحاوی میگه کذالک استحق اسم الخالق قبل انشائهم، همچنین خداوند مستحق اسم خالقیت رو داد قبل از انشاء، یعنی قبل از خلق کردن هم مخلوق. انشاء اینجا به معنای خلق کردن، یعنی خداوند مستحق صفت معنای خالقیت رو پیش از خلق کردن مخلوقات داشت. در حق خداوند این چیز وجود داشت. مفهوم؟ یک صفت ازلی پروردگار است. بعدا امام طحاوی جواب همین را خودش میتید، همین از قولش که در بالا شروع کرده بود له معنی ربوبیه تو همین و کذالک استحق اسم الخالق قبل انشائهم، خودش میگه که ذالک و همین چیزی که میگه تا اینجا ما گفتیم که خداوند این صفات ها را پیش از موجود و خلق کردن این مخلوقات داشت، میگه ذالک بانه علی کل شیء قدیر، چون که پروردگار بر همه چیز قادر است و کل شیء الیه فقیر، و هر چیزی که در دنیا وجود دارد همه به سوی خداوند محتاج است. و کل امر علیه یسیر، و هر امر در حق خداوند آسان است، یعنی خلق کردنش برای خداوند کن فیکون است، آسان است. لا یحتاج الی شیء، پروردگار محتاج چیزی نیست. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. ماشاءالله این آیه قرآن است. خداوند مثل مانند ندارد و خداوند سمیع است، شنوا است با صفت شنواییش نه با گوش، و بصیر است، بینا است با صفت بیناییش نه با چشم. برای همین قولش که ذالک این اشاره به سوی تمام آن احکامی که ما گذاشتیم ذکر کردیم از صفات های پروردگار تا همینجا که اینا پیش از اینکه خداوند خلق کند این یعنی مخلوقات رو، شو که پیش از اینکه میراند صفت اماتت رو داشت، پیش از اینکه احیا کند صفت احیا رو داشت، پیش از اینکه خلق کند صفت خالقیت رو داشت، پیش از اینکه خلق کند یعنی ربوبیت، یعنی مقصد مخلوق رو صفت ربوبیت رو داشت. همه این صفات ها مقصد ذالک اشاره به سوی همین است، بانه چون که خداوند علی کل شیء قدیر، خداوند بر همه چیز قادر است. و کل شیء الیه فقیر، و همه چیز به سوی خداوند فقیر است، یعنی محتاج است. و کل امر علیه یسیر، و همه چیز به سوی پروردگار آسان است که ولا یحتاج الی شیء، خداوند محتاج چیزی نیست. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. طيب مفهوم؟ پس از این فهمیده می شود که خداوند یعنی با قدرت ازلی خودش بر همه چی قادر است.
و همه چی به سوی خداوند محتاج است. فقیر الیه به این معنی که محتاج به سوی پروردگار است در وجود و در بقا بودنش. یعنی مقدار یعنی وجود ما و باقی ماندن ما تا آخر حیاتمون که در دنیا داریم همه ما محتاج پروردگار هستیم. پس هر چیزی که محتاج است به سوی پروردگار و وجودش و بقاش محتاج به سوی خالق یگانه است، پس او یعنی بر خداوند خلق کردن او آسان است. مفهوم؟ گفت که کل امر علیه یسیر، یعنی همه چی بر خداوند آسان است خلق کردن اون مخلوقات و در خلق کردن اون ایجاد این مخلوقات در حق خداوند هیچ مشقتی وجود ندارد. هیچ در ایجاد پروردگار هیچ چیز مشقتی وجود ندارد. مفهوم؟ یعنی امام طحاوی ماشاءالله با این قولش شرح میتید قولای بالا را که یعنی پروردگار برای چی این صفت ها نوپیدا نیستند، یعنی حادث نیستند پیش از نام گرفتن این، یعنی پیش از پیدا شدن این مخلوقات این عالم نام این صفت در حق خداوند وجود داشت در ازل؟ جوابش امام طحاوی خودش میگه چون که ذلک بانه علی کل شیء قدیر. یعنی که جوابی همون قول نشه. طيب در همینجا توقف میکنیم. ان شاء الله درس دیگر شروع میکنیم. قول امام طحاوی رو از خانشی خالق الخلق بعلمه وقدر لهم اقدارا وضرب لهم آجالا ان شاء الله بعد دوام میدیم. طيب بارك الله فيكم واخر دعوانا وان الحمد لله رب العالمين.